امروز برای شما گرامیان و همراهان کانال یک برنامه بسیار بسیار عالی قرار دادم که انشالله این برنامه رو با هم پی میگیریم چگونه ختمی رو آسان انجام بدیم، هم برای اینکه روحانیتمون قدرتمندتر بشه و هم اینکه بتونیم انرژی جذبمون رو بالا ببریم و از این انرژی انشالله در کارهامون حتی در دعاهامون استفاده بکنیم. پس با من همراه باشید. اون عزیزانی که روحانیت کافی ندارند یا تازه کار هستن میتونن این ختم رو انجام بدن. البته شرایطی داره که من در ادامه براتون خواهم گفت. با نام و یاد دادار پایدار و با درود و عرض ادب به پیشگاه شما گرامیان همراهان کانال، امیدوارم در هر کجایی که هستید به دور از کژی و کاستی همراه با تندرستی باشید. گرامیان، بارهای بار به شما تکرار کردم اگر میخواید در زندگیتون برکت الهی نصیبتون بشه و زندگیتون روزافزون در نور و برکت باشه، به پدر مادر، به بزرگترهاتون فارغ از هر دین و از هر آیین و روش احترام بکنید. با توجه به اینکه در ابتدای ماه محرم داریم واقع میشیم، بنده یک سری مجموعه ختم‌ها و اعمالی رو برای شما قرار خواهم داد که بتونید از این ماه بهره مند بشید و از این ختوم انشالله در این ماه استفاده بکنید. البته که این ختوم فقط مخصوص محرم و اینها نیست، منتها الان چون پیش رو ماه محرم رو داریم میتونید از اون بهره مند بشید. خب بدون هیچ گونه اتلاف وقت میریم سراغ به اصطلاح آموزش. و البته قبل از اینکه بریم سراغ آموزش یک سری مباحثی رو من باید به شما بگم که اینها رو طبق معمول همیشه باید بدانید. قبل از هر چیزی من به شما عزیزان بارهای بار در همه به اصطلاح برنامه ها گفتم که اگر میخواد که یک ختم رو به درستی انجام بدید، یادتون نره اولین چیزی که باید اصطلاحاً در ختمتون و در کارتون انجام بدید، چه ختم چه دعوات فرق نمیکنه، پاکسازی هست. پاکسازی یکی از مهمترین اصول و اموری است که شما باید در زمانی که میخواید یک ختم رو انجام بدید اون رو مد نظر داشته باشید. پس این رو یادتون نره. حالا میتونید از پاکسازی های بسیار قدرتمندی که رایگان در اختیارتون اصطلاحاً در کانال براتون گذاشته شده، مثل پاکسازی چسبک، همچنین انصراف از ماورا و همچنین اونایی که حالا میخوان انجام بدن ام الافاریت. این برنامه ام الافاریت هم میتونید برید نگاه بکنید که اصلا ببینید موجودیت این چه هست. من برای اولین بار این رو گذاشتم و برید از اون استفاده بکنید. این مطلب اول. مطلب دوم که خیلی ها از من سوال میکنند و باید به اون پاسخ داد. عزیزان نگاه بکنید، مندل که من برنامه‌شو قبلا هم براتون درست کردم، حالا یه برنامه هم در همین مورد براتون قرار خواهیم داد. یکی از مهمترین اصول حفاظتی است. شما مندل ها رو میتونید به صورت فیزیکی بکشید، میتونید به صورت مجازی بکشید، اما خب خیلی جاها نمیتونید مندل استفاده بکنید. حالا جایی که هستید حتما باید تحسین داشته باشید. اگر هم تونستید جایی بودید که مندل فیزیکی بکشید، خب خیلی بهتره. این رو هم باید یادتون نره. پس اینها رو باید مد نظر داشته باشید. مطلب سوم که خیلی از دوستان باید بدانند، زمان قمر در عقرب. عزیزان به هیچ وجه در قمر عقرب نه تنها این ختم، هیچ ختمی، هیچ کاری، هیچ امری برای بار اول استارت نزنید. بگذارید یا قمر در عقرب بگذره یا حتی 3-4 روز قبل از قمر در عقرب هم شما استارت این کار زدید، اشکال نداره. اما زمانی که قمر در فلک عقرب هست علل خصوص سعی بکنید این کار رو انجام ندید. پس این هم از این. در مورد بانوان گرانقدر هم باید این رو بدانند که بانوان معمولاً باید در اون ایام حالت طبیعی ماهانه‌شون استاپ بشه، یعنی پریودشون استاپ بشه و نگه داشته بشه. نباید در اون زمان باشن، به دلیل اینکه من بارها توضیح دادم زمانی که شما این حالت ماهیانه برای شما در حالت طبیعی قرار میگیرید
باعث میشه که سیگنال های عصبی شما، هورمون های بدنتون به هم بریزه و اون تمرکزتون از بین بره. پس اینها مطالبی است که باید بدونید. و اما چگونگی انجام این ختم؟ اولا بدونید این ختم رو شما میتونید که انجام بدید به چه صورت. یا 21 روز میتونید انجام بدید یا 14 روز. معمولا خب بانوان به دلیل اینکه اون زمان ماهانه‌شون بعضی موقع پس و پیش میشه، میتونن از همین 14 روزشون استفاده بکنن. 14 روز الان استارت بزنید، 14 روز بعدیش رو مثلا ماه دیگه. اما به چه صورت هست عزیزان؟ همیشه یادتون باشه، من همیشه بهتون گفتم سعی بکنید از ابتدای ماه قمری که ماه داره به سمت گرد شدن و قدرتمندتر شدن حرکت میکنه استفاده بکنید. نرید هیچ ختمی رو من به شما نگفتم برید در آخر ماه اجرا بکنید. این هم به همین صورت. شما هفته اول ماه قمری روز یک شنبه یا پنج شنبه و اگرم که حالا اون هفته نتونستید یا به قمر در عقرب خوردید، هفته دوم نهایتاً و باز هم یک شنبه یا پنج شنبه این کار رو انجام بدید. مطلبی که باید شما عزیزان بدونید و بسیار بسیار مهمه این هست که بخور این عمل بخور داره و بخورش باید به این صورت باشه. اگر شما در روز یک شنبه انجام دادید سندروس، دانه اسپند به اضافه کندر یا همون لبان انسا. اگر در پنجشنبه انجام دادید میتونید از مستکی استفاده بکنید به اضافه دانه اسپند و به اضافه کندر. این بخوراتتون هست. بخوراتتون مثل دعوات نیست، اما حالا یه مقداری باید حین عمل از بخور استفاده بکنید برای اینکه این عمل یه مقداری با بعضی از خودتون فرق داره. خب این عمل رو طبق معمول همه اعمالی که من براتون میگذارم رو به 2 قسم تقسیم میکنم. قسمت اول و قسمت دوم. قسمت اول برای اون عزیزانی است که نماز میخونن، تمایل به نماز دارن، نماز خوندن در بعد از نمازها. اون عزیزانی هم که تمایل به نماز خوندن ندارند عزیزان، دیگه اونها رو ما نمیتونیم چیکار بکنیم، بهشون بیان بگیم نماز بخونید. پس یادتون نره که حالا فردا نگید آقا ما به شما نگفتیم نماز بخونید و اینها. نه، خودتون میدونید. بعضی از عزیزان در دین آیینشون دارن میخونن، بعضی هم نمیخونن، اما بخونید بسیار بهتون کمک میکنه در روحانیت. خب حالا رسیدیم به قسمت نماز. قبل از اینکه این قسمت رو توضیح بدم، اگر ببینید این کانال براتون ارزش داره و این کانال برای شما کانالی هست که به درد بخوره، زحمت بکشید برای اینکه هم یک ادای وظیفه‌دهی کرده باشید نسبت به آموخته ها، همین که کانال رو کمک کرده باشید، عرق ما رو خوش کرده باشید. زحمت بکشید که ابتدا 2 یا چند کامنت انگلیسی برای ما بگذارید عزیزان. بعد هم حتما گزینه لایک رو یا همون پسندیدن رو بزنید. عزیزانی هم که در کانال عضو نشدن یا سابسکرایب نکردن، خیلی خوشحال میشیم که سابسکرایب بکنن. حتما اون زنگوله کانال رو بزنید و بگذارید روی همه. عزیزانی هم که در کانال همیشه از خارج به ما کمک میکنن، خوشحال میشیم که دوستان دیگه هم اگر میتونن از طریق گزینه سوپر تانکس به ما کمک بکنن و به اصطلاح هر چند اندک کمک بکنین. این کانال خودتون عزیزان، هیچ اسپانسری به جز شما این کانال نداره و ما از جزو کانال‌ها نیستیم دیگران ما رو اسپانسری بکنن. ضمناً عزیزان یه چیزی هم من بهتون بگم، من اینجا بدون منت به شما آموزش میدم. بنده خدایی میاد کانال یه لایک میزنه، یه دونه کامنت میذاره، بعد میاد منت میکنه. آقا جان نه لایک بزن، نه کامنت بذار، نه منت. شما اگر جای من بودید پس دنیا رو پر میکردید. چیزی که در دست هزاران نفر، میلیونان نفر یه نفرش نداره. بعد من میام به شما آموزش مجانی با اجازه بهتون میدم، بعد شما یه دونه لایک نکردی میبره من پیام می‌نویسید که آقا من برای شما لایک میکنم شما جواب نمیدی. عزیزم شما اصلا لایک نزن، کامنت هم نذار، قربون شما برم. ما اینجا نیاز به منت گذاشتن کسی نداریم. سپاسگزارم از شما بزرگوار. بفرمایید از کانال من برید بیرون. اگر شما نیازی به لایک کردن اینها ندارید برید بیرون عزیز من، قربون شکل شما برم. خیلی ممنون از شما. بریم سراغ آموزش. گاهن انسان دلش به درد میاد از بعضی از این هموطنان. خب بعد از نمازمون عزیزان میام چی کار میکنیم؟
نماز رو که خوندیم در همونجا، حالا عرض کردم هر دین و آیین دارید مهم نیست، نمازتون که تمام شد میاید و ابتدا 21 استغفار مخصوص. استغفار مخصوص چیه؟ استغفر الله الذی لا اله الا هو الحی القیوم و اتوب الیه. این میشه استغفار مخصوص. بعد اینکه استغفار مخصوص رو گفتید میاد 41 مرتبه آیت الکرسی میخوانید و بعد از اینکه این تموم شد این دعا رو میخوانید: اللهم یا قادر یا مقتدر یا علیم و یا خبیر یا سمیع و یا بصیر، اللهم یا کاشف الغیب اکشف حجاب الغفله عن عینی و عن قلبی حتی انظر الى العوالم الروحانیه بحق الله لا اله الا هو الحی القیوم. این دعاست. این دعا رو میخونید، در کف دستتون فوت میکنید، از بالای پیشانیتون میکشید تا روی سینه‌تون، بین دو سینه‌تون، یعنی جایی که پرده دیافراگمتون واقع هست. خب این بعد از نمازتون هست و اما میریم سراغ ختم نیمه شب. ختم نیمه شبتون عزیزان به این صورت هست که شما وقتی که میخواید ختم نیمه شب رو بگیرید، صبح یادتون نره، باز من تکرار کنم اینجا، صبح هر عملی که من بهتون گفتم اول صبحش قبل از اینکه عمل رو شروع بکنید غسل و نیت اون عمل رو برید زیر آب انجام بدید. دومین مرتبه چیزی است که باید بهتون بگم این هست که خیلی از ما میپرسند که شما نمیگید ترک حیوانی یا ترک اینا. عزیزان هر ختمی من به شما گفتم توش ختم ترک حیوانی باید داشته باشید. اگر نداشتید کارتون درصدش میاد پایین‌تر، داشته باشید قدرتمندتر میشه. در دعوات 100% باید ترک کنید. پس این از این که اینم بدونید. خب شما بهتر هست مثلا ساعت 10 شب شروع بکنید هر شب در یک جای مخصوص تا قبل از 3 صبح باید کارتون انجام شده باشه. حالا چجوری؟ یک اتاق مخصوص نیاز داره عزیزان، در اون اتاق وارد میشید، بهتر است از شمع استفاده بکنید، استفاده نمایید. حالا اگر که شمع هم نداشتید لامپ باشه اشکال نداره، ولی بهتر از شمع استفاده بکنید. بخورتون هم عرض کردم، خواستید مندل بکشید چه بهتر، نتونستید حتما اسراف و تحسین انجام بدید که من در برنامه قبل در مورد اسراف و تحسین گفتم. برنامه قبل میتونید برید ببینید عزیزان. بسیار خوب. و یادتون باشه عزیزان موقع خودتون دهنتون شیرین کنید، ادکلون به خودتون بزنید، خودتون خوشبو بکنید، لباس سپید داشته باشید و اینا خیلی خیلی مهمه. بسیار خوب. حالا میاد به ختم میشینید، باید ختم رو بخونید. ختم از کجا شروع میشه؟ ابتدا 1 مرتبه سوره قاف. سوره قاف که خوندید به آیه فکشفنا عنک غطاءک فبصرک الیوم حدید رسیدید، این آیه رو باید 41 مرتبه تکرار بکنید. این رو که خوندید بهتر از عزیزان یک ظرف آب کنارتون باشه. من اینو یادم نره بگم که در آخر باز نیفته. یه مقداری گلاب هم توش ریختید بهتر. هر شب همین کارو باید بکنید. حالا من آب رو بهتون میگم. بعد سوره قاف رو که خوندید میرید سراغ آیت الکرسی. 72 مرتبه آیت الکرسی میخونید. بعد میرید سراغ آیه و کذالک نوری ابراهیم در سوره انعام. این آیه رو عزیزان 101 مرتبه میخوانید. یک بار بسم الله گفتید دیگه نیازی نداره. این هم به همین صورت. یه بار بسم الله دیگه نیازی نداره. بعد این که اینا رو خوندید، در آب فوت کردید، اون آب رو همونجا باید بخورید. یه مقداری هم قبل خواب به صورتتون تا روی سینه‌تون میکشید و آب تموم باید بشه. دیگه اون آب رو نذارید برای فردا استفاده بکنید. این تا اینجا. بعد زمانی که این و کذالک نوری خوندید تموم شد، عزیزان میاد سوره یاسین رو بخونید. اگر سوره یاسین رو نخوندید اشکال نداره، ولی سوره یاسین رو بخونید کارتون میشه 10 برابر قدرتمند. و زمانی که سوره یاسین به هر مبین که رسیدید باید این دعا رو که میگم بخوانید. دعا این هست: اللهم یا سمیع یا بصیر یا علیم و یا خبیر اخبر
من عوالم الغیب واکشف حجاب عن عینی و عن قلبی حتی انظر الی العوالم الملکوتیه به حق انما امره اذا اراد شیئا ان یقول له کن فیکون. این رو در هر مبین که رسیدید 3 مرتبه میخونید و سوره یاسینتون تمام شد سر به سجده میگذارید و در سجده حالا 21 بار یا 7 بار این رو میگید یا سمیع یا بصیر ایاک نعبد و ایاک نستعین. این میشود ختم شما. زمانی هم که میخواد از اون اتاق خارج بشید اولا باید بدونید در 14 روز شما 7 شب باید در اون اتاق بخوابید، در 21 روز حداقل نصف این زمان رو بخوابید در اون اتاق به خاطر قدرتمند شدن اون مگنت و استفاده از اون. 2 مطلب هست که من بهتون میگم قبل از این که از خدمت شما مرخص شم. 1 این که از شب معمولا 10، 9، 8 تا 12، 13 عزیزانی میان در خواب شما یا عزیزی میاد در خواب شما که ممکنه دست بذاره روی سینه شما یا دست بذاره روی چشم شما. نترسید یا چیزی به شما هدیه بده، خلعتی، کتابی، انگشتری، چیزی، به هیچ وجه نترسید و حتی در خواب اون میتونید در رویا بهتون سلام بکنید و سلام بکنید، همونجا میتونید از او حتی عهد بگیرید. این رو یادتون باشه. ولی به محض اینکه چیزی بهتون داد ختمتون رو قطع نکنید، این یادتون باشه. ممکنه از هفته اول یعنی 14 روز اول نتیجه نگیرید، 14 روز دوم ممکنه از 28 روز، از 14 روز به بعد این اتفاق حتی 20 روز به بعد اتفاق بیفته. اگر خواستید که انصراف بدید عزیزان یادتون نره زمانی که میخواید انصراف بدید 3 مرتبه زلزال میخونید، به کلمه اشتاتن رسیدید، اشتاتن رو 3 مرتبه تکرار میکنید، در آخر این 3 مرتبه 7 بار میگید انصرف و انصرف و انصرف و از این کار انصراف دادم، هرچه به واسطه این عمل در زندگی من وارد شد و هر آنچه که من بند اتصال بین او و من ایجاد شد همه بند اتصالا پاره بشه، همه راه ها قطع بشه و آنها به محل زندگی خودشون بازگردن. بارک الله فیکم و علیکم. انشالله که عزیزان از این دعوت هم نتیجه کافی و وافی رو میبرین، مخصوصا در ماه پیش رو ماه محرم. و انشالله که دوستان در کانال رادیو ماورام داستان به تازگی گذاشته میشه، برید داستان رو گوش بدید. داستان اولین قسمت سرگذشت زندگی بنده که لیست کانال ها در اولین کامنت همیشه پین میشه. امیدوارم که در پناه خدا باشید، در این ماه برام هم دعا بکنید و انشالله بتونیم در لایو ماورای دیگه در کانال لایو ماورا حتما در خدمت شما باشیم. تا برنامه آینده و تا آموزش دیگر شما گرامیان رو به دادار پایدار میسپارم. دادار پایدار یاور شما گرامی.